ذهن شما در موفقیت یا شکست همه کارهایی که انجام می دهید، خواه بحث روابط باشد و خواه مدرسه، کار، امور مالی یا رسیدن به خوشبختی، نقش بسزایی را ایفا می کند. قدرت باور مجموعه قدرتمندی است که به کاوش مهمترین منابع را در اختیار شما قرار می دهد و ابزارهای قدرتمندی به شما می دهد تا ذهنتان را بهینه کنید و میزان موفقیتتان را بالاتر ببرید. این داستان جراحی زانویی که هیچ وقت انجام نشد. در سال 1996 جراح ارتوپدی به نام بروس موزلی که آن زمان در دانشکده پزشکی بیلور فعالیت می‌کرد و یکی از بهترین متخصصین حوزه ورزش‌های ارتوپدیک در شهر هوستون به شمار می‌رفت، بر پایه آزمایشی که شخصاً روی 10 نفر داوطلب انجام داده بود، تحقیقی را منتشر کرد. تمامی داوطلبین مردانی بودند که در ارتش خدمت کرده بودند و زانویشان به بیماری آرتروز مبتلا شده بود. اوضاع برخی از داوطلبین آنقدر وخیم بود که می‌لنگیدند، با عصا راه می‌رفتند و یا از وسایل کمکی دیگر برای راه رفتن استفاده می‌کردند. این تحقیق برای بررسی جراحی آرتروسکوپ طراحی شده بود، عمل جراحی رایجی که در آن بیمار را بیهوش می‌کنند و پس از ایجاد یک برش کوچک ابزاری به نام آرتروسکوپ را وارد محل می‌کنند که در آن از فیبر نوری استفاده شده است. جراح با استفاده از این دستگاه می‌تواند نگاه دقیقی به مفصل بیمار بیاندازد. سپس جراح می‌تواند مفصل را بتراشد و شستشو دهد و یا تکه‌های مفصلی تخریب شده ای را که گمان می‌رود عامل التهاب و درد باشند خارج کند. آن زمان این جراحی سالانه بر روی بالغ بر 750,000 بیمار انجام می‌شد. در تحقیق دکتر موزلی 2 نفر از این 10 نفر تحت عمل جراحی استانداردی به نام دبریدمان قرار گرفتند که در آن جراح تکه‌هایی از غضروف مفصل زانو را می‌تراشید. روی 3 نفر از آنها فرایندی به نام لاواژ انجام شد که در آن آب پرفشار به مفصل زانو تزریق می‌شد تا مواد پوسیده و آرتروزا را بشوید و خارج کند و 5 نفر نیز تحت جراحی قلبی قرار گرفتند که در آن دکتر موزلی با تیغ جراحی برش ماهرانه‌ای روی پوست زانوی آنها ایجاد می‌کرد و سپس بدون اینکه هیچ عملی انجام دهد آن را بخیه می‌زد. در این 5 نفر نه از آرتروسکوپ استفاده شد، نه مفصلشان تراشیده شد، نه تکه استخوانی خارج شد و نه شستشویی انجام شد. فقط برش و بخیه. شروع هر 10 عمل یکسان بود. بیمار را با ویلچر به اتاق عمل می بردند و سپس در حالی که دکتر موزلی آماده عمل می شد، بیمار را بیهوش می کردند. وقتی جراح وارد اتاق عمل می شد، نامه مهر و موم شده ای به او داده می شد که در آن نوشته شده بود بیمار مورد نظر به صورت تصادفی در کدام یک از 3 گروه قرار گرفته است. دکتر موزلی تا قبل از باز کردن این نامه از محتوای آن خبر نداشت. پس از عمل جراحی هر 10 بیمار گزارش کردند که تحرکشان بیشتر شده و دردشان کمتر شده است. در واقع مردانی که تحت عمل جراحی قلابی قرار گرفته بودند هم به اندازه گروه دبریدمان و لاواژ بهبود پیدا کرده بودند. حتی 6 ماه بعد نیز هیچ تفاوتی در نتایج مشاهده نمی‌شد. 6 سال بعد وقتی با 2 نفر از مردان گروه دارونما مصاحبه کردند، معلوم شد که آنها هنوز هم به صورت کاملا عادی راه می‌روند. هیچ دردی ندارند و تحرکشان بیشتر شده است. آنها می‌گفتند که می‌توانند تمام فعالیت‌های روزمره‌ای را که پیش از جراحی قادر به انجامشان نبودند انجام دهند. آنها احساس می‌کردند که زندگیشان را باز یافتند. دکتر موزلی از این نتایج به شگفت آمده بود. در سال 2002 تحقیق دیگری را منتشر کرد که در آن وضعیت 180 بیمار به مدت 2 سال پس از جراحی پیگیری شده بود. این بار نیز هر 3 گروه بهبود پیدا کردند و بیماران بلافاصله پس از جراحی از شر درد و لنگیدن راحت شدند.
اما این بار نیز هیچ یک از دو گروهی که واقعاً تحت جراحی قرار گرفته بودند بیشتر از بیماران گروه جراحی پلاسیبو بهبود پیدا نکرده بودند و این قضیه حتی 2 سال بعد نیز همچنان صدق می‌کرد. آیا میتوان گفت که این بیماران صرفاً به خاطر ایمانی که به قدرت شفابخشی جراح، بیمارستان و آن اتاق عمل پرزرق و برق و پیشرفته داشتند شفا پیدا کرده بودند؟ آیا میتوان گفت که آنها زندگی بازانوی سالم را تجسم کردند، تسلیم این نتیجه شدند و سپس عملاً به درون این آینده قدم گذاشتند؟ آیا میتوان گفت دکتر موزلی در واقع پزشک جادوگر دوران معاصر است که روپوش سفید به تن کرده است؟ آیا میتوان در مواجهه با مسائل جدی‌تری مانند جراحی قلب نیز به همین سطح از بهبودی رسید؟ این داستان در باب مارهای کشنده و استریکنین. در بخش‌هایی از منطقه آپالاچیا مردمی وجود دارند که آیین دینی 100 ساله‌ای تحت عنوان ماربازی یا مواجهه با مار را اجرا می‌کنند. ویرجینیای غربی تنها ایالتی است که این کار هنوز در آن قانونی است، اما این نمی‌تواند جلوی این ایمانداران را بگیرد. علاوه بر این، پلیس محلی سایر ایالت‌ها نیز معمولاً کاری به برگزار کنندگان این آیین‌ها ندارند. در این کلیساهای کوچک و ساده وقتی مردم برای عبادت جمع می‌شوند، کشیش در حالی که یک یا چند جعبه چوبی در دست دارد وارد می‌شود. این جعبه‌ها دربی پلاستیکی و لولایی دارند که سوراخ‌هایی به منظور عبور هوا در آن تعبیه شده است. کشیش وقتی به جایگاه رسید، جعبه را با دقت روی سکویی در قسمت جلوی صومعه قرار می‌دهد. زیاد طول نمی‌کشد که موسیقی شروع می‌شود. این موسیقی ترکیبی پر انرژی از ملودی‌های کانتری و وسترن و بلوگراس و آوازهای مذهبی است که در مورد رستگاری و عشق به مسیح سروده می‌شوند. نوازندگان با شور و نشاط زیادی دستان خود را روی کیبورد، گیتار برقی و درام جابجا می‌کنند، طوری که حسادت هر نوازنده نوجوانی را برمی‌انگیزاند. اعضای کلیسا نیز دایره‌های زنگی را به اقتضای حال و هوای کلیسا تکان می‌دهند. وقتی انرژی کلیسا بالا رفت، کشیش بر بالای منبر شعله‌ای را در ظرفی روشن می‌کند. سپس دستش را روی آتش می‌گیرد و اجازه می‌دهد که زبانه‌های آتش کف دستش را بلیسند. بعد از آن ظرف را بر می‌دارد و آتش را به آرامی از روی ساعد دستانش عبور می‌دهد. او تازه دارد گرم می‌کند. چیزی نمی‌گذرد که شرکت کنندگان از خود بی خود می‌شوند. به زبان عجیبی حرف می‌زنند، بالا و پایین میپرند و در ستایش ناجیشان شروع به رقصیدن میکنند. به قول خودشان برگزیده میشوند. حالا وقت آن است که کشیش یکی از جعبه‌های بسته را باز کند، دستش را داخل آن کند و مار کشنده‌ای را بیرون بیاورد. ماری که معمولاً یا مار زنگی است، یا کاتن ماوس، یا مار سرسرخ. او نیز میرقصد و عرق میریزد. مار زنده را از وسط میگیرد تا سر مار نزدیک سر و گردن خودش قرار بگیرد. گاهی کشیش مار را بالا میبرد و سپس آن را آرام آرام به بدن خودش نزدیک میکند. در تمام این مدت کشیش میرقصد. مار پایین تنش را به دور بازوی کشیش میپیچد و بالا تنش را هر طور دلش بخواهد در هوا تاب میدهد. گاهی کشیش جعبه‌های بعدی را نیز باز می‌کند و مارهای دیگری را در می‌آورد. شرکت کنندگان نیز خواه مرد باشند و خواه زن، هرگاه احساس کنند که برگزیده شده اند، می‌توانند به کشیش بپیوندند و یکی از مارها را بردارند. در برخی از مراسمات کشیش یک لیوان پر از سم، مثلا سم استریکنین را سر می کشد و هیچ اتفاقی هم برایش نمی افتد. گاهی پیش می آید که مارها ماربازها را نیش بزنند،
اما این ایمانداران دو آتیشه هزاران بار بدون هیچ ترس و تردیدی دست خود را در آن جعبه های چوبی فرو میبرند و این اتفاق به ندرت میافتد. و حتی وقتی هم این اتفاق میافتد، با اینکه ماربازها به سرعت خود را به بیمارستان نمیرسانند و ترجیح میدهند که حضار در گردشان حلقه بزنند و برایشان دعا کنند، اما اینطور نیست که قضیه همیشه به مرگ ختم شود. چرا مارها اغلب اوقات این افراد را نیش نمیزنند؟ و چرا وقتی نیش میزنند هم همیشه قضیه به مرگ ختم نمی شود؟ این افراد چگونه می توانند به این حالت ذهنی برسند و از این موجودات سمی که نیششان مرگاور است نترسند؟ و این حالت ذهنی چگونه می تواند از آنها محافظت کند؟ گذشته از این، پدیده دیگری تحت عنوان قدرت جنون‌آمیز وجود دارد که طی آن افراد در موقعیت‌های اضطراری قدرت فوق‌العاده‌ای از خودشان به نمایش می‌گذارند. برای مثال، در آوریل سال 2013 دو خواهر 16 و 14 ساله به نام‌های هانا و هیلی اسمیت تراکتوری 3000 پوندی یعنی 1300 کیلویی را بلند کردند و پدرشان را که در زیر آن گیر افتاده بود نجات دادند. در مورد راه رفتن روی آتش و زغال گداخته که مراسمی آیینی که قبایل بومی آن را اجرا می کنند و غربی ها نیز برای یادگیری آن در کارگاه شرکت می کنند چه می توان گفت؟ یا در مورد بازیگران کارناوال ها یا دراویش جاوه‌ای که شیشه را می جوند و قورت می دهند چه می توان گفت؟ این کارهای ظاهراً مافوق بشری چگونه امکان پذیر هستند و آیا وجه اشتراکی با هم دارند؟ آیا می توان گفت این افراد در قله‌های مرتفع ایمانشان بدن خود را چنان تغییر دادند که نسبت به محیطشان مسئولیت پیدا کردند؟ آیا همین ایمان راسخی که به ماربازان کمک می کند با مارهای خطرناک مواجه شوند و به مرتازان کمک می کند که روی آتش راه بروند می تواند طور دیگری عمل کند و باعث شود که ما بدون اینکه بدانیم به خودمان آسیب برسانیم و حتی مرگ خودمان را رقم بزنیم؟ این داستان پیروزی بر طلسم ودو. در سال 1938 آقای 60 ساله‌ای در نواحی روستایی تنسی بود که به مدت 4 ماه روز به روز بیمارتر می شد. بالاخره همسرش تصمیم گرفت او را به بیمارستان 15 تخته هومه شهر ببرند. در عرض این 4 ماه ونس وندرز که اسم واقعیش چیز دیگری است بیش از 20 کیلو وزن کم کرده بود و به نظر می رسید که در روزهای پایانی عمر خویش به سر می برد. پزشک معالج او دکتر دریتون دوهرتی گمان می کرد که وندرز یا سل دارد و یا سرطان، اما نتیجه آزمایشات به عکس برداری اشعه ایکس منفی بود. دکتر دوهرتی در معاینات فیزیکی خود نتوانست علت بیماری وندرز را پیدا کند. وندرز غذا نمیخورد و به همین دلیل لوله تغذیه برای او کار گذاشته بودند. اما او با لجاجت تمام هر غذایی را که از طریق لوله به او میدادند بالا می آورد. پیوسته حالش بدتر می شد و با خودش می گفت که دارد می میرد. کارش به جایی رسیده بود که دیگر نای حرف زدن نداشت. به نظر می رسید که پایان کار نزدیک است و دکتر دوهرتی هنوز کوچکترین سرنخی از علت بیماری وندرز پیدا نکرده بود. همسر وندرز به دکتر دوهرتی گفت که می‌خواهد به طور خصوصی با او حرف بزند و او را قسم داد که آن حرف‌ها بین خودشان بماند. او می‌گفت مشکل همسرش این است که او را طلسم کردند. در محل زندگی وندرز کاروبار طلسم ودو رواج زیادی داشت و وندرز مدتی پیش با یکی از طلسم نویس‌ها بحثش شده بود. پس از این قضیه این فرد نیمه شبی وندرز را به قبرستان برده بود و با تکان دادن یک بطری مایع بدبو وندرز را طلسم کرده بود. او به وندرز گفته بود که به زودی خواهد مرد و کسی هم نخواهد توانست به دادش برسد. کارش تمام بود. وندرز گمان می‌کرد که روزهایش به شمار افتادند. او به یک آینده تاریک ایمان آورده بود. این مرد مغلوب شده به خانه برگشته و دیگر چیزی نخورده بود تا اینکه بالاخره همسرش او را به بیمارستان آورده بود.
دکتر دوهرتی پس از شنیدن این داستان نقشه عجیب و غریبی برای مداوای بیمار کشید. صبح روز بعد او خانواده وندرز را به بالین بیمار فراخواند و به آنها گفت که مطمئن است راه مداوای بیمار را پیدا کرده است. اعضای خانواده با دقت داستان ساختگی دکتر دوهرتی را گوش کردند. دکتر دوهرتی گفت که شب گذشته به قبرستان رفته، طلسم نویس را گول زده و راه باطل کردن طلسم را از او یاد گرفته است. او می گفت کار آسانی نبوده است. طلسم نویس نمیخواسته با او همکاری کند، اما دکتر دوهرتی او را به درختی بسته و گردن او را تا مرز خفگی فشار داده بود. دکتر دوهرتی گفت طلسم نویس اعتراف کرده که مقداری تخم مارمولک به پوست وندرز مالیده است. این تخم‌ها به شکم او راه یافتند و در آنجا بچه مارمولک‌ها از تخم درآمدند. بیشتر مارمولک‌ها از بین رفته بودند، اما یک مارمولک بزرگ زنده مانده بود و داشت بدن وندرز را از داخل می‌خورد. در ادامه به آنها گفت که کافی است این مارمولک را از بدن وندرز خارج کنند تا حالش خوب شود. سپس پرستار را صدا زد. پرستار وظیفه شناس نیز سرنگ بزرگی در دست وارد اتاق شد. دکتر دوهرتی گفت این سرنگ حاوی داروی قدرتمندی است، اما واقعیت این بود که داروی موجود در آن سرنگ برای القای حالت تهوع و استفراغ به کار می رفت. دکتر دوهرتی با دقت سرنگ را بررسی کرد و پس از اینکه از سلامت آن مطمئن شد، آن را به بیمار تزریق کرد. سپس با اعتماد به نفس خاصی اتاق را ترک کرد و هیچ چیز دیگری به اعضای خانواده نگفت. زیاد طول نکشید که بیمار شروع کرد به استفراغ کردن. پرستار تشت بزرگی به وندرز داد. وندرز مدتی به خود پیچید و از درد نالید. پس از مدتی دکتر دوهرتی که میدانست استفراغ وندرز به زودی به پایان میرسد، با اطمینان وارد اتاق شد. کنار تخت بیمار ایستاد، از کیف سیاهش مارمولک سبز رنگی درآورد و بدون اینکه کسی متوجه شود آن را در کف دستش قایم کرد. سپس وقتی وندرز میخواست دوباره بالا بیاورد، دکتر دوهرتی مارمولک را به درون تشت انداخت. سپس بیدرنگ با ذوق و تعجب فراوان گفت ببین ونس، ببین چه چیزی از شکمت بیرون آمده. تو دیگر درمان شده ای، طلسمت شکسته شد. اتاق مانند لانه زنبور شده بود. برخی از اعضای خانواده با داد و فغان روی زمین افتادند. وندرز نیز با چشمانی که از تعجب گشاد شده بود از تشت فاصله گرفت. ظرف چند دقیقه وندرز به خواب عمیقی فرو رفت و بیش از 12 ساعت خوابید. وقتی وندرز بالاخره بیدار شد بسیار گرسنه بود و آنقدر غذا خورد که دکتر دوهرتی میترسید شکمش بترکد. ظرف یک هفته بیمار تمام وزن و نیرویش را باز یافت. سپس از بیمارستان مرخص شد. آیا ممکن است مردی صرفاً به خاطر طلسم و نفرین جان خودش را از دست بدهد؟ آیا پزشک جادوگر معاصر ما با گوشی پزشکی و نسخه هایش می تواند با همان اطمینانی که طلسم نویس در مواجهه با وندرز از خودش نشان داده بود حرف بزند؟ و آیا ایمان ما نیز مانند ایمان وندرز است؟ و اگر قبول کنیم که شخص خودش می تواند تصمیم بگیرد که بمیرد، آیا کسی که بیماری لاعلاج دارد می تواند تصمیم بگیرد که زندگی کند؟ آیا کسی می تواند مانند عوض کردن لباس حالت درونیش را به صورت دائمی تغییر دهد؟ هویت خودش را به مثابه یک بیمار سرطانی، آرتروز، بیمار قلبی و یا بیمار مبتلا به پارکینسون کنار بگذارد و به بدن سالمی دست پیدا کند؟ در فصل‌های آتی امکان‌های واقعی را بررسی خواهیم کرد و خواهیم دید که این مسئله چه کاربردی در زندگی شما دارد.